دوستا و قومای گل سلام. به خیال از ما که است 3 هفته زیاد شده که ما که است گو ویدیو جور نکردم دیگه. بعد از غیبت 3 هفتگی که است دوباره قد یک ویدیو در خدمت شما که است حاضر هستم. بخشش باشه از خاطر ازی که بسیار زیاد مصروف بودم و نیچری مصروفیت می بود که مرا اجازه نمیداد که حتی مو نیم گنته یا 1 گنته که تو میشنی ویدیو ریکارد نی امو قزم که است فرصت نبود. خب به هر حال این ویدیو رو که ما میخوایم که درباره حالات حاضره باشه. همینطورم که ما از این پیشم قد دوستا که گفته بودم که ما که کوشش کنم که روزمرگی والا خبریار که دربارهش که گپ نزنم. البته اگر نیچری خبری تر باشه که تاریخی باشه و برای مردم از ما اهم باشه، ما نقطه نظر از خود که درباره ازو پیش منم. خب شما که در که در جریان هستین در دورانی از این 3 هفته که بسیار چند تاریخی واقعات شدن واقعا که ورمو تاریخی واقعات که گفته میتونید دوستا که شما تمام خبر هستین. لیکن اگر یک آدمی که این ویدیو رو 1 سال بعد توق کنه یا 2 سال بعد توق کنه، شاید این واقعاتی که در زیر روزا تیر میشه اونا در ذهن از که نمانده باشه. امزو خاطر که ما یک چندانی از واقعات را که مگم که هر کدام از واقعات که باید علیده که دربارهش که ویدیو جور شنه بالکل بهترین خیر باید که خوب در غور که گهره تجزیه که واقعی درباره از نشونه. لیکن امروز نه ویدیو از ما که پیش از که ما تاریخی واقعات بگم، ما که باید اول موضوع از ویدیو رم که باید بگم. موضوع از ویدیو ترسته که یک تن از دوستا که 3 هفته پیش که ما گو ویدیو جور کرده بودم در نامی مو از این روزای تاریخی چی یاد گرفته میتونه. این روزای تاریخی مطلب شم تعلق شی در واقعات میدل ایست یا خاورمیانه هی بود. ما ویدیو که دربارش جور کرده بودم. خب دیگه در زیر زو که یک دوست که کامنت کرده و سوال پرسان کرده، نقطه نظر از من خواست دیگه. ما دیل مکلو میخواست جواب بدم لیکن فرصت که نموشد. به هر حال پیش از اینکه ما سوال از به خانم که یک تاریخی واقعات را که چه زمانم قد شما که بیان منم، البته شما تمامیشم خبر هستین. ما که برای ریفرنس فیوچر میلم که این فیوچر که یاد مستقبل که یک دونه قوما گوش کنه یا توخ کنه بزی شاید روزا که در ذهنش نباشه. خب در 3 هفته که کدام که توقع شد. شما خبر هستین که رهبری حماس که اسماعیل هنیه که در تهران که کشته میشه. دیومنیش که چند روز پیش که در خود غزه که کشته میشه. دیگه تو که مطلب یعنی 2 دنه لیدرشیپی حماس که مثلا که اردوش که مطلب بسیار قداور شخصیت ها بودن اونا که کشته میشن در این دوران که دیگه نال مستمو که فی الحال حماس که بغیر یکو رهبریت است تر که اناونس شده باشه، مطلب مردم ما که خبر باشه. اما تر که مو درباره حزب الله که میگن که اردو رهبرش که یعنی سید حسن نصرالله که شهید شده از بعد که جانشینش که بوده که دیگه کزنشم که شده او هم که علی خبر شهادت شماده دیگه. او طرفم که دیگه دنه ایت رهبر که نمانده یعنی مثلا که 2 دنه کتر رایولی اسرائیل که اردوشی بغیر رهبریتی که مطلب اعلان شده باشه، مطلب آفیشیلی که اعلان شده باشه از غول که دغول نیست. خب مطلب مو که رولی از اینکه مطلب سید حسن نصرالله که بسیار کټه شخصیت است او تو درباره ازو که میتونی بالکل علیده ویدیو جور کنی امپیکت از و اثرات از که دیگه مو تر که درباره دیومنه رهبری حماس که مطلب که شهید شد که اورم که مو که دربارهش که چیزی که گفته میتونی. لیکن موضوع اونا که موضوع ازی ویدیو از ما که نیست. اونا که باشه برای فیوچر اگر ضرورت محسوس شد که ممونه، لیکن اونا که تاریخی واقعات است و اونا که باید
مطلب حق دارن که درباره ازنا که است لایده ویدیو جوش نه، خاص طور پر برای نوجوان دوستا که است، چرا که نوجوان دوستا که است ما وجه خاطر از این نام از شخصیت را گرفتم و موگم که برای ازنا ویدیو زرد درست خاطر از نه که ما مطلب طرفداری کدام گروه را که است ما منم نه، صرف که است د بنیادی تاریخی واقعه که است. اگر مو د عنوان نقطه نگاه تاریخی واقعه بدی باز شخصیت واقعا که است تاریخ را که است د زبانی فیزیکس اگه ما بگم بند منه متر که مطلب مو بگیاره که است یک انرژی و قصد طاقت است یا مثلا که است یک سیاره و قصد کلان است یا یک ستاره و قصد کلان است که انرژی را که است بند منه نه همین لایت را که است بند منه. دیگه بعض شخصیت که است واقعا تر است که اونا شخصیتاش و قصد کلان هستن که اونا که است واقعا تاریخ را که است روح شر که است چینج منه از یک لحاظ که است مو بگی دیگه ای شخصیت که واقعا وزن چه مقدس است که اونا که تاریخ را که بند که میتونه. خب ما که یکی واقعیت را که گفتم علاوه زو گبی پیجرز شد دیگه دوستا که شما درباره ازی کلو تجزیه ها شدین کلو خبری ها شدین، لیکن او هم که تاریخی واقعی است که مطلب پیجرز کی دستایی ممبرز حزب الله که است که دماکم شو یک بلوک مردمار که است دیس چیز بین مورا یا چیماش از بین مورا یا غول که است کشته میشه. مطلب این هم که است بسیار یک تاریخی واقع است. علاوه از او که است میزایل استرایکی که مطلب ایران که است برای اسرائیل که او هم که است اینا تاریخی واقع است. خب ما مطلب یک شمارشی تاریخی واقعات را که است برایشون که است گفتم که هر کدام از نا که است از خود خو علیده تجزیه میخواد، چرا که هر کدام از نا که است صرف یک واقعه که است نی هستند، بلکه هر کدام از نا که است پرسپکتیو دنیا را که است چینج منه. این که است مطلب این خطر که است ریشیپ منه. اگر مطلب که است چیزا کنیم مثلا روزمرگی اگر که است برو بدرشین. خب دیگه ما ای تاریخی واقعات گفتم از رفرنس که است دیگه نال مو که است سوال ما تاریخی واقعات از خاطر زینا گفتم که مطلب ماش مور خبری بگم، گفتم که مطلب مقصد از منی که مطلب خبری بگم، صرف مقصد از ما بود که اینی واقعات که ما قچم گفتم اینا که است زرد زیدره که تو یک لحظه استاده شنی پیش ازی که مطلب مزید که است پیش بوری. مطلب چرا که هر روز خبری آماده دیگه خبری که است بمباردمنت میشه، چرا که واقعات که است در تیزی مور این ضرورت داره که انسان یک لحظه استادش نتوه کنه که چیکار شد، مطلب نتایج ازی که است چیز موشه و چرا که مو مطلب د اینجی از پارتی که است مو نی مطلب د اینوان یک حاضر که است ما گپ شرمزدم مطلب مو که است د اینوان یک پارتی نی نه سایت مور که است او قبول داره نه او سایت که است مور قبول داره نه مو د غول که است مور رول داره. البته مو د اینوان یک زی که مطلب تاریخ را که است توغ منی مطلب رفتاری تاریخ را که است توغ منی رفتاری اقوام را دزی دور تاریخ که است توغ منی و از او که است مو چیز یاد گرفته میتونی. اصل مقصدی ازی که ما میگیم تاریخی واقعات است مو که است باید صبر کنی که است واقع توغ کنی و تجزیه کنی. مقصد چی نیست که مو چیز یاد گرفته میتونی ازی که است دزی ریلیونسی از مو که است د ورلد که است چیز است. خب ما که است مورم طرفی سوالی ازی قوما که است از بعد که است کوشش منم که جواب را که است بدم. خب نه که است تقریبا 2 هفته پیش اینا که است چیزا کردن کامنت کردن مگه سلام ما هادی فیاض از کویتا همیشه ویدیو شما را توغ منم گبای شما نظریه شما بالکل صحیح است بسیار مفید ویدیو که است جور منین. سر ما یک سوال دارم سر ای جنگ چقدر مذهبی است؟ مطلب یک طرف سوال که مطلب جنگی که در آدم منی میدلیست یا خاور میانه که ما درو مگی ای که است چقدر جنبه مذهبی در یک طرف سوال شست. ما از خاطر زور ریپیت کردم که مطلب ما در ذهن خبیلی که مطلب مذهبی نقطه که است چقدر قومی مطلب دوینه اسپیکت مطلب چقدر قومی است و چقدر منی ازی که است مفادات اقتصادی است. بظاهر قوم از مو و دنیا والا ایرا جنگ قدس و مذهبی خیال منن. شما اگر امکان داره نظر خوب بدین. مطلب باز امو گبمات نه مطلب ما گفتم که بشک مطلب یک بلوگ از ناک است تاریخی واقعات است مو که باید استادش نی صبر کنی، لیکن با مقصد ازی ویدیو می است چرا که زرد زمانی د واقعا که است زرد زمانی است چرا که دزی دوری که
شما که است نه صرف مین استریم میدیا است بلکه یک گلوک آدم است که هر کدام از خود یوتیوب چینل داره تجزیه نگارا پور در هر زبان که تو بگی فارسی و ترکی و عربی و انگلیسی و فرنچ و چاینیز و هر زبان هندوستانی هر زبان که تو بگی مردم که است تجزیه نگارا است که هر از واقعات که است در مختلف زبانهای دنیا که است مختلف چینل ها که است در مختلف ایج مردم که است از مختلف بکگراند که است برایشون که است تجزیه پیش نه. پس در رد زمانی است که مثلا ما واقعا که است یک تجزیه شخصی از خود رو پیش کنم، لیکن بعضم مگم که لیکن مردمای از ما که است چرکی اونو تجزیه هر که تو منه او چرکی او مردمایی که تجزیه منه اون از نقطه نگاهی از خود توغنه دیگه که فردی که مثلا هندوستان شیشته خو نقطه نگاهی هندوستانی رو که است پیش منه. فر مثال که آدم که در تهران شیشته و نقطه نظری تهران رو پیش نگادم که در واشنگتن شیشته مطلب یک امریکایی انگلیز که است معمولا یک سفید نه او که است نقطه نگاه از خود رو که است پیش منه. یا فر مثال گوز لاتین امریکا که باشه او نقطه نگاه از خود توغنه. پس مردمای از مو که است وقتی که اینی چیزار که توغمنه اونچ که است نقطه نگاهی آزرگی که است زغول نیه بس بدقسمتی ترست که منی آزر تقریبا اینی چیز ناپید است، یعنی مطلب مردما ماده گبید نمیزنه و اگر مثلا دزی لیاز اگر گب دیم چندر علمای دین اگر گب دی و نا که است مذهبی چرکی او ما مطلب بلیز نه تنقید نمونم او چرکی مطلب فیلد هی مذهب است دیگه او خامخا دیگه از نقطه نهایی مذهبی هی که است چیز را توغمنه. پس چرکی اینجی که است دزی معامله که است صرف علمای دین از مو که است بعض اوقات که است ایر که است چیرد منه و اونا چرکی نقطه نگاه مذهبی داره بس امی چیز که است مردم هم که است عامه هم مردم که است مزی نقطه نگاه که است او را برزنا که است پیش میشه دیگه مزو خاطر ما که است کوشش منم که کم که است پایخ پس کش کنم مطلب که است یک نقطه از نه نقطه نیازی مذهبی که است توخ کنم نه نقطه نیازی اقتصادی که است توخ کنم نه که است ایر از جیوپولیتیکل چیز توخ کنم بلکه ما مطلب یک لانگ لینز که است گرفته توخ کنم که واقعا نیچر یزی جنگ که است چیز است مطلب جنگ سر چیز است دیگه برای اینجا که مطلب اگر ما نقطه نهایی چیزر که است ما توخ کنی که مطلب یاری جنگ که است اینا مطلب روس زیر که است مطلب کم در لانگ والا توخ کنی کم هیستوریکل پرسپکتیو که توخ کنی یک بلوک چیزا که است برای مو که است واضح میشه و یک بلوک چیزا که است موضوع یاد میگیری یعنی سبق است برای قوم از مو که است. خب چیز ازو که است ما یاد گرفته میتونی اول که است تاریخی نقطه نیازی که است توخ کنی مطلب ما تجربه یهودیار اگر ما بگم در نظر از ما دو نقطه شکسته که مطلب مو تاریخی نقطه نگاهش بری حاضر ما اول فایدهش که است اول مگم نقطه نگاهش اول مگم چای که دوستای که تایم نداره که ویدیو چر که دور دراز میشه لازمی است این سابجکت هم درسته دیگه اونا که است میتونه دو سبق رو گرفته دیگهش توغ نکنه بس دوستای که حوصله داره بیشتر توغ کنه چر که مطلب ما اور بنیادایش هم که است بریشم که است پیش کنه. خب اول چیز که است مو که است یاد گرفته میتونی مطلب اسرائیلیا یا مثلا مردمایی که اهل یهود هستن اونا که است یک چیزی که است در بنیادی تجربه تاریخی یاد گرفته ایتنی که مثلا اونا بایبل گفته باشه یا از طرف پروردگار اونا را ماده باشه یا پیغمبرایش که است اونا یاد داده باشه نه بلکه در بنیادی تجربه اجتماعی خو که مطلب خوب ماکم ضربه که خوردن از بعد دماغ از نا کست کار کردن نه اور که است اونا که است د ذهن خشندن که یار اینی غلطی که است مو باید دوباره نکنی. یک از کلانترین غلطی چیز است که هیچ وقت تو د خلاف طاقتورترین قدرت منطقی خو یا قدرت دنیا که است استاده نشو. این تجربه یهودیا که است میشه بوده یعنی مطلب شما که است اگر توخ کده باشین یک کامنه دیگه مطلب یهودیار که است شما میگن یک زمان که مصر سری طاقت بوده سوپر پاور بوده در منی نورت افریقا که است و امیتر که است پارتی میدل ایست که است اونا تو اونی که یهودیار دیسپایش که است جمع پورا گروش که است مبرنون که است غلام که است جورن یا مردمایی که مثلا یک زمان مردما بوده که اهل عراق بودن یا فر مثال که است از جنوب عراق که مردما میششتن یا فر مثال که است تا همی عراق و سوریا والا مردم شکسته اینا تو همونی که این جماعتن که است یهودی‌ها را میزن شکست میدن دیسپایش جمع کرده که است مبرن دیگه اموتر که است شما میگن یک دفعه رومانز استن رومانز که است ما امیتر که است یهودی‌ها خوب محکم که است چند دفعه میزن شارا مرایز نار که است تبامونه دیگه البته حضرت عیسی علیه السلام که خود یک یهودی بودن ورم که مثلا که صلیب کی کردن خو رومانز کردن دیگه شما میگن که مثلا که است
هر وقت که مطلب یهودیا که بغاوت کردن مستن کست یا مستن مفادات از نه قد قدرتای منطقه یا قد قدرتای کلان که چیزشته و اونا خلاف از نایسته داشته چای که رومنز بودن چای که فرمسال و زمان یالخ مطلب موجود عراق است دیگه او زمان تاریخی لحاظ ما گپش میزنیم دیگه امزو خاطر کسته یا مردمای مصر بوده اینا خوب محکم کسته زدن بعضی بعد شما کسته دمانی یوروپ هم کسته میگن مثلا رایز هیتلر هم تاریخی واقع پیش ما کسته چطور کسته اینا رو محکم کسته میزنه دیگه امزو خاطر کسته اینا یک چیز رو یاد گرفتن مطلب که اگر تو میخوای منیزی منطقه باشی یعنی مثلا کسته شما وش کردن که مطلب هخامنشیان بچاونن دیگه مثلا کسته یهودیار کسته از دست عراقی جدید کسته فرمسال کسته موچر که زبان جدید ما درو گپش میزنم مثلا ایرانیای یک زمان که سوپر پاور بودن از پیش عراقی کسته اسرائیلیار کسته از غلامی کسته نجات میدن بچاونن شما گبی کوروش کسته گپش می شنیدین از فارسی زبانای کسته دیگه او کسته دمنی یهودیا کسته دنامی نیک کسته یاد میشن خود توز لحاظ هخامنشیان کسته که بودن سوپر پاور یه زمان خب ما نمیخوایم مطلب شما رو منیز و تاریخ چیزا کنیم اصل او سبق را ما گپش میزنیم مثلا کسته یهودیا یک چیز رو کسته یاد گرفتن که یار هر طرف کی قدرت باشه مطلب قدرت او چای که منطقی باشه فرمسال چای که عالمی باشه هر چای که مرکزی قدرت باشه شما کسته کوشش کنین تمالی مرکزی قدرت کسته شما باشین همزو خاطر کسته شما وشنین چای که سوویت یونین بوده یا فرمسال کسته چای که امریکا بوده هر جایی که مطلب مرکزی قدرت که بوده سقلی قدرت بوده یا یالی که درو چاینا که درو پیلا میشن یهودیا کسته کوشش نن کسته او طرف بور البته د اینجی کسته فی الحال بریزنا کسته یک چالنجینگ سیچویشن است یعنی مثلا ما کسته درو میخوایم تجزیه کنم ما تا به جوابی سوالی زی هادی چه فیاض کسته میخوایم کسته بیدم دوست کسته لیکن ما بریزو که مطلب چیزا کنی ما درو تاریخی پرسپکتیو شولم گفتم از تاریخ کسته مو پیش میام که مطلب اینا چیز یاد گرفتن خب دیگه اینا مثلا کسته ای تا هنوز کسته اینی مطلب یک شما می موجوده جنگ را که شما درو منیش وشمنین تو مطلب منیزی کسته امریکا کسته بسیار کلان درو تاوان کسته درو بالنه لیکن او حمایت نه دیگه بریزو که او حمایت چرا شما رو بفهمین باید کسته شما تاریخی تجربه یهودیار کسته بنیزی کسته بفهمین که اونا کسته کوشش کنن که طاقت های کتا پس پشت از نباشه و اونا کسته بیرن طرف از خود کسته لیکن ای بیلنس را کسته فی الحال که در موجوده تجزیه که ما در گپش میزنم گفتم که تاریخی واقع است ای بیلنس را کسته اینا منیزی غلطی است نه کسته در کجا شدن غلطی است نه کسته در نظر از ما غلطی است نه کسته در روی تر شدن که اینا کسته ایران را کسته اینچ کسته ایز دشمن کسته اشتن در نظر از ما کسته برای اسرائیلیا کسته بسیار بسیار کتا غلطی معلوم میشه شاید کسته ایران یک کتا طاقت معلوم نشنه در نظر یهودیا کسته فی الحال کسته شاید کسته اونا تر محسوس کنه که یال مو باید کسته ای منطقه کسته مو شاید د زوری امریکا کسته د زوری یوروپ کسته مثلا چرکی یوروپینز کسته سر طاقت اینا او سر طاقت است که مو شاید د زور از نه کسته پورا ایریا کسته دامینیت کنی یعنی مطلب بلی عربام دامینیت شنی بلی چیزا کسته بلی نورت افریقا هم دامینیت شنی بلی ایرانیام که دامینیت شنی در زر از می کسته بسیار کلان میس کلکولیشن کیمونه دیگه مو تر که فرمسال کسته یک زمانی نه استادشتن در خلاف مصریا کسته شکست خوردن در خلاف رومنز کسته شکست خوردن و بسیار کسته نتایج کسته بریز نابد بودن این جمع کسته نتایج از نکسته فی الحال مطلب نه زور چرا که مغرب زور هسته لیکن مسئله ترسته که مغرب درو ده حال زوال هسته متر شما دیروز و امروز کسته چیزی برکس کسته شما کسته درو میگرن که مطلب یک بلاک دیگه کسته در خلاف مغرب کسته انچ کسته درو جور میشه در سربراهی روس و چین و یال کسته انډیا است که مطلب منیزو کسته ایران هم حصیز وسته دیگه اینی میس کلکولیشنی در نظر از ما کسته یهودیا است از خاطر زو است چرا که یهودیا کسته آبادیش بسیار ریزه است مغرب کسته درو او طاقت کسته نمانده درو کسته بیشک مطلب ما نمیگم کمزور شده نه طاقت شده لیکن دیگه کسته طاقت بسیار ده تیزی کسته درو بالموره و دیگه طاقت که درو بالموره یک لیاز مطلب دیگه رایول شو قصد طاقتور شونه که
مغرب کسته برایش اسرائیل همه چی ختم شونه در نظر از ما کسته مطلب کلکولیشن از ما کسته این میر ما میگم و دیگر رایولز که مطلب در مقابل مغرب که در بال میشه حسی از کسته ایران است دیگه نال مطلب یا ایر بیل که ما مطلب از لیاز بگم فر مثال مو بگیار اسرائیل کسته 10 میلیون 12 میلیون آبادی در مثال بدم خالی کسته بورگ مو کسته پروژیکت کنی 10 سال بعد کسته یا فر مثال 20 سال بعد آبادی زی کسته دوگنه شده لیکن در مقابل زی کسته عربا که آبادی شسته اونا چند برابر میشه یعنی رفتاری گروتی آبادی عربا نه صرف زیاده بلکه علاوه ازو کسته رفتاری ترقی اقتصادی از نام کسته تیزه و علاوه ازو چرک رفتار اقتصادیش تیزی تر نیسته که مطلب عربا کسته غوله چرک دماغ از من ترشنده شده که مطلب عربا کسته بیوقوفن لیکن حقیقت ایتر نیست حقیقت ایتر است که عربا کسته ما در دور اسلام را کسته گپ شمیزدم دودن کټه سوپر پاوری زمان خور کسته شکست دادن که مثلا یک ایران بودن دیگه شکست روم بودن و اونا کسته از سنترال ایشیا کسته گرفته تا مطلب کسته مغربی آسیا را که تو گرفته منه پوره میدل ایست که امروز در زبان از که درو میدل ایست میگه تا شمال افریقا را کسته اینا تمام شکسته کټه حکمرانی بودن چند سال کسته عربا کسته حکومت کردن که بالکل زبان فارسی رو بدلی کردن زبان مصری رو بدلی کردن بالکل زبان ترکی رو بدلی کردن بالکل زبانای منطقه رو بدلی یعنی زبانای هندی رو الله بلیش اثر انداز حتی که زبان انگلیسی رو کسته بلیش اثر انداز شده دیگه امروز کسته شما میگن اینن که مود رو گب مزنی یک گلوگزی تلفظای لفظای از مو کسته عربی مو کسته ریشه هایش کسته مزنی مذهبی قادات از مو کسته عربی است ورلد ویو از مو کسته عربی است دیگه اگر ما حقیقت بخوای نخوای بسیار کتا امپکت کسته دیگه یک قومی که ازی پیش مطلب خود ثابت کرده که مطلب اونا کسته سوپر پاور جور شدن ایتر نیست که اونا کسته دوباره نمیتونه اما تر که ایرانیایی پوتانسیل دارن اما تر کسته عربا هم کسته پوتانسیل دارن و نه صرف از لحاظ آبادی کسته عربا زور میشه از زوره از لحاظ اقتصادی زوره از لحاظ رقبه کسته زوره از لحاظ تکنولوژی گیپی که مابینی از اینا قد مغرب و قد اسرائیلی هست ای تکنولوژی گیپ هم که است ما شما میگم که ایتنی که ما بگم یار 100 سال بعد میشه میتونه 200 سال بعد چونه 300 سال بعد چونه لیکن میشه یک روز میرسه که مطلب عربا از لحاظ تکنولوژی وایس که است سر اسرائیلیا بسیار پیش باشه چرا که آدم دارن علاقه دارن ریسورسز دارن و تلاش منن ایتنی که شما بگید تلاش نمونه و امو تر کسته ایرانی هم کسته بس امو تر کسته چاینیز هم کسته بس دیگه اینی مو تر کسته ترکا هم کسته بس اینی مردمایی که درو بال میشن و چرکی مردمای از نه کسته اسرائیلیا کسته قد تمام از این مردمای از یک لحاظ کسته ٹکراو گرفته مطلب ٹھیک اونا مطلب قد فلسطینیا جنگ نه ٹھیک مثلا قد لبنانیا جنگ نه لیکن افکار عامه کسته اینجا درو بدلی میشه افکار عامه مردمای منطقه کسته درو خلاف از نکسته درو میشه و این کسته بسیار کلانترین میسکالکولیشن یک تاریخی غلطی که یهودیا کسته همیشه کدن که مطلب اونا شرطیت کدن این کسته غلطی کسته اینا دوباره کسته درو مونه دیگه همزو خاطر روزمرگی اگر مو تو کنی شاید بگی تو بگی چی مطلب کسته یک 40,000 50,000 آدم کسته در منی غزه کسته کشته شده یک 5-6,000 آدم کسته در منی لبنان کسته کشته شده فر مثال کسته دیگه زخمیایش ما در گپ شد نمیزنم یا فر مثال تو بگی غزه بالکل شدیار شده یا فر مثال کسته جنوب لبنان کسته تقریبا یک لوگی سیش تباه شده دیگه صحیح مطلب توی کارا خموشه لیکن این ترسته که خو عربا ختم نمیشه نه مطلب فلسطینیا ختم خو نشدن ریسورسز و وسایلش ختم خو نشدن علاقهش خو نرفتن یه خود دوباره جور میشه لیکن این واقعاتی که این شده اونا ماندگار میشه اونا حسی تاریخ میشه اون نفرت این نظریه مردمایی که بدلی میشه اونا در جای میشه امروز خاطر در نظر از من دمنی زی جنگ کسته اسرائیل کسته یا مردمای یهود کسته آلردی شکست خوردن چرا یک غلطی تاریخی که چند هزار سال نه همیشه مکدن کوشش کردن که او غلطی رو دوباره نکنه دوباره ریپیت شده دیگه اون میسکالکولیشن د بنیادی شاید ازیش دکار مورز لحاظی تکنولوژی زور یا مغرب پس پشت از مست ما خبر نیستم لیکن این کلانترین میسکالکولیشن بودن که نکرده دیوم خو اینی چیز را کسته بعد از منیزی ما گفتم سبق مریزی برای حاضره چیز است در نظر برای ما حاضره کسته نمی سبق در نظر از ما که مطلب کوشش کنی که یک تاریخی واقعات که مشه مطلب روخش باید او طرف نشنه که مطلب منی تاریخی دشمنی قد مردمای منطقه شنه مطلب تو باید کسته مردمای منطقه مردمای چیزه کسته باید
حمایت مردم توشون. البته تو باید دشمن خود دی، لیکن دشمن خود تو باید دوت طریقه دی که نگاه مردم کسته طرف است مثبت باشه. نگاه تو کسته باید نگاه مردمای منطقه کسته طرفی خلاف است کسته باید نباشه. یعنی چیز کسته بسیار در نظر از ما کسته اهم است. دوم چیزا کسته از لحاظ تاریخی کسته ما تبال سوال ازی دو سر کسته ندادم بخشش باشه، چرا که این نیچر ازی ویدیو مترسته که دور دراز است. دوم کلانترین غلطی یهودیا که مثلا از لحاظ تاریخی کردن که او درو فیکس نمیتنن، اون مطابق تاریخی یک چیز داشتن که اینا مذهب خور کسته نسلی بنیاد چشته. تو وقتی که تو مذهب خور بنیاد چه نسلی شته، اینال که تو مطلب یهود کسته، یهودیت کسته، از کریسچنیتی که در کونه دیگه مطلب عیساییت یا کریسچنیتی کسته خواست دل یهودیت برو بداشت دیگه. امروز ما تو عیساییت کسته پوره مغرب گرفته، یعنی مطلب پوره انگریزا که مثلا کسته قد تعلق نداره از لحاظ نسلی و جغرافیایی، قد یهودیا یه تعلق نداشتن. لیکن تو کن که مطلب کسته اونا کسته تمامیش کسته عیسایی شدن، یک کلان حسی مردم لیتین امریکا را کسته متو منی افریقا کسته پیلاو شدن، منی آسیا کسته پیلاو شدن. یعنی عیساییت در پوره دنیا در یک نه یک صورت کسته وجود داره. اما تر کسته مو اسلام را میگیره که از دلی چیزشته دیگه، از دلی یهودیت و کریسچنیتی کسته برو بداشته تو مطلب پوره دنیا کسته هستن. لیکن یهودیا کسته چرا که نسلی اشتن مذهب خور کسته در بنیاد نسل اشتن نمزو خاطر کسته بسیار ریزه مندن آبادیش و اونمو کسته شکست پذیری از نار کسته بونه. اینی کلانترین غلطی از نار کسته دیگه. اینی چیز کسته برای ازمون کسته سبق آموز است که مثلا تو کی بنیاد یک سیویلایزیشن کی تو میلی، بنیاد یک تهذیب را کی تو میلی، بنیاد یک قوم را کی تو میلی، صرف تو کسته بنیاد نسلی کسته تو باید نیلی. تو کسته باید یک فکری نقطه نگاه باشه که منی زو کسته مردمای دیگر تو بیتن شامل کنی. تو که مردمای دیگر شامل شونه، مردم هر کس اختیاری بیتن اما حسی مردم تو شونه، حسی کلچر تو شونه، حسی فرهنگ تو شونه، حسی تهذیب تو شونه. باز تو مردم تو ماندگار میشه، قوم تو ماندگار میشه، قوم تو کٹا میشه، قوم تو سر قدرت میشه. اگر تو صرف یک نسلی نقطه نگاه که دبلی ازیشتی یک شکست خورده نظریه است و تو خود محدود منی و مطلب تو لکاینی تقدیر خور بنی شکست برای تقدیر خود تو لکاینی. اینی چیز کسته بسیار کسته اهم است که مو کسته دوباره ایزی کسته سبق یاد بگیر. خب دوستا که حوصله ندارن ویدیو رو بزید تو کنشر که ویدیو میتونه لینک شونه دیگه اونا کسته میتونه عزیز یاد کسته تو اونا کنه ما کسته دو سبق را کسته گفتم اینال کسته ما کوشش کنم تیز جواب ایزی فیا صاحب را کسته ما منی ایزی کسته بیدم. خب اگر متمو آیا کسته جنگ مذهبی است، آیا جنگ کسته د بنیادی قومی است، یا کسته فر مثال کسته جنگ مفادات است، جنگ اقتصادی مفادات است. دیگه سوال ساده نیه ایتا نیست که مطلب ای انگیزه مطلب یا موتیویشن کسته یا عرصه منیزی نباشه. عرصه موتیویشن منیزی کسته وجود داره، لیکن از این که دیگه کسته پیچیده تر است. از خاطر ازی که مثلا هر کسر که تو پرسان کنی او کسته از خود یک مختلف نقطه نظر داره. فر مثال تو اگر امریکایی رو تو کنی اونا کسته مذهبی نقطه لحاظ شاید یک حصه مذهبیش کسته داشته باشه، لیکن حکومت چی کسته نقطه لحاظ مذهبی کسته منیزی تو نمونه. حکومت چی کسته ایر کسته چیز تو منه. حکومت چی کسته شما خبر هستن که حکومت امریکا کسته یک بلوک پایگاه های نظامی داره شندین دیگه، یک بلوک جزیره است که توتالی کسته گرفتن دیگه مطلب صرف ملیتری والا کسته حصه ملک امریکا نیستن، لیکن یک تریتوری دیگه د اختیار شسته صرف اونچ کسته نیول بیسیس شسته، ایر فورس شسته، مطلب فوجی شسته حساب کن. یک بلوک هم زیاده ریزه جزیره اکراس دنیا کسته دمنی مختلف جای سمندر کسته دیگه. شما وش منن کسته از ترکی کسته گرفته تا ساوت کوریا کسته گرفته تا فیلیپین گرفته، ژاپن گرفته دیگه، مختلف ملکای دنیا کسته تو و پایگاه های نظامی کسته هم داره دیگه. همزو خاطر کسته امی ترکی و مختلف جای دنیا که مطلب پایگاه نظامی داره. اسرائیل کسته یک از پایگاه نظامی شسته. البته فرق منیزو کسته اینی است که اینچ کسته اسرائیل کسته از هر چی که امریکا کسته ور بیخا استعمال کنه یوز کنه ور کسته استعمال میشه. نه صرف کسته نوانی تکنولوژی پاور هاوس خو کسته ور استعمال میتونه، از میلیتری پاور هاوس هم کسته استعمال میتونه. مطلب زو لیازو پروژکت نه، یعنی مطلب زو یک لیاز مطلب و میدل ایست کسته ترویزو کسته کنترل میتونه، یعنی عربا کسته میشه گوشایش کسته ترو اسرائیل کش کده میتونه دیگه. همزو خاطر
اگر مویر کست از لحاظ نقطه امریکا کست توخکنی ماخ متبور صرف د عنوان یک پایگاه نظامی کست برش توغنم. صرف فرقش نیست که د جایزی که فوجای امریکایی باشه فوجای اسرائیلی است. البته او د قبض ناکسته مطابق چیزی ناکسته عمل کسته میتونه مطلب شما که مطلب منی اخبارا میشنون که او قبض گوش نمونو قبض گوش نمونو د بار کست یک سیاسی بازی است، لیکن حقیقتی است که او کسته بغیر اجازه ناکسته هیچ کارم کسته نمیتونه. خب دیگه نال مثلا لیکن اگر امیر تو از یک دنه عام امریکایی پرسان کنی فرم مثال خاص طور پر از اونایی که مذهبی نقطه نیاز داره اونا کسته نظریات مذهبی کسته درن که اونا میخواید آخر زمان شونه فرم مثال کسته که حضرت عیسی علیه السلام باید مطابق چیزی از کسته باید دمشق یا دمشق بالکل کسته تباش از بین کسته بوره یا علاقه کسته تاکه دجال باید و غیره و غیره کسته دیگه اور کسته شما از مگه بهتر و آدم است که از بالا شما بلی یوتیوب از والا کلو پیدا میتونه و آدمایی که مطلب نقطه نیازی آرمگدان رکسته در یعنی جنگ جهانی آخر که مطلب مذهبی جنگ است که دوا بین دجال و حضرت عیسی علیه السلام حضرت مهدی است نار شما کسته از مگه بهتر اکسپرت آدم است که از والا موگم کسته ای دمنی امریکا مسته منی یوروپا مسته کسته منی خود اسرائیل مسته بس دیگه طرف کیمپ هم مسته مثلا منی ایرانی هم مسته مثلا کسته شما منی عرب هم کسته میگن منی هندوستانی و پاکستانی هم کسته میگن نزی نقطه نیاز مذهبی کسته که نقطه نیازی که اردو گروه کسته اردو طرف منی مردمایش یک گروه شسته لیکن تمام مردما کسته زی نقطه نیاز کسته ورا تو خونه منه دنوال مثال مثلا کسته بعضی رنگه ایت نقطه نگاه دارن که مگه یار توخ کنو د ایران کسته لیدرشپی که مطلب خلاف اسرائیل کی جنگ نه اونا کسته رهبریت کسته د دست سادات است دیگه نال فر مثال کسته خامنه ای آقای خامنه ای کسته سید علی خامنه ای دیگه سید است رهبری حوثیه کسته او کسته سید است رهبری حزب الله کسته سید بود مطلب سید حسن نصر الله بود و سادات بود کسته به زمانه عراق هم کسته که فر مثال مطلب اکتیولی پارتیسپیت نمونه لیکن از یک لحاظ که رهبریتی مذهبیش که داره آقای سیستانی کسته اونام کسته سید است پس مگه توخ کن مطلب یک طرف کسته که خلاف از ناکی چه زمانه نه تامش کسته سادات است و شما خبر هستن که حضرت ابراهیم علیه السلام کسته او کسته که دو دنه مطلب کسته زن داشتنه مطلب یک زنچ کسته سارای که مطلب اصل کسته یهودی بوده دیگه از او کسته صرف یک دنه هی اولاد مانده دنام اسحاق کسته بس از اسحاق کسته یعقوب دیگه این اولادش کسته باقی ما دیگه این مطلب موجوده اسرائیلیا کسته اونا کسته نسل که مبره د سارا کسته مبره نزو خاتوش کسته یعنی مطلب اولاد اسحاق کسته بنی اسحاق لیکن اولادی حضرت ابراهیم که مطلب دویم نزن که داشتن هاجر مطلب کسته عرب بوده زیا دیگه زو کسته نسل زو کسته حضرت اسماعیل علیه السلام است از اولادی چیزا کسته هاجر بس دیگه او کسته بزمزر حضرت اولاد حضرت اسماعیل علیه السلام کسته حضرت محمد است و دیگه کسته امامای از موسته دیگه مطلب نالی سادات هم کسته خود خورد از نسل چیز مبره از نسل سارا کسته از بخشش بس از نسل هاجر یا از نسل اسماعیل کسته مبره دیگه مطلب از یک لحاظ تو کن که حضرت ابراهیم علیه السلام است مثلا کسته دو دنه خاتو داره بزار دوش کسته که اولاد داره اولادای زمانیش جنگ نه مایندری والا زید جنگ است بعض مردمان که زیال انترپریټیشن حتی که داره که مطلب او یک طرف اولادای اسحاق است یک طرف کسته اولادای اسماعیل است اردوش مطلب براره اسحاق و اسماعیل اردوش کسته براره صرف از یک پدر از دو مادر است دیگه مطلب ایتر انترپریټیشن هم کسته شما منی مردمان میگن لیکن نه بسیار ساده لوحانه کسته تجزیه نگاه است دیگه نال مثلا اگر شما خود اسرائیل را کسته شما تو کنین به شک مطلب کسته حکومت جیویش است لیکن از یک لحاظ کسته کوشش مونه که مطلب رنگ یورپ وری باشه رنگ امریکا وری کسته باشه حکومت چر کسته مادرم کوشش نه که مطلب کسته به شک مطلب برای جیویش است دیگه اگر شما منیزو کسته تو کنین کوشش یک لیبرال والا کسته سوسایتی داشته باشه یک لیبرال معاشره داشته باشه یک یوروپین کسته منیزو کسته داشته باشه به شک مطلب منیزو نسل پرستی کسته کټه
الیمنت است که مطلب در میرایزی که است رکاوٹ است یا مثلا مذهبی نسل پرستی که است از یک لحاظ دیگه ما بگی یک منیزو که است. لیکن شما تو که مردمایی که آماده در اونجا که است از یوکرین آماده، از پولند که است در منیزو آماده، از امریکا که است منیزو آماده، از جرمنی که است مردم آماده، از افریقا مردم آماده، از میدل ایست مختلف علاقاش آماده، از مطلب میدل ایست ما گپ میزنیم یهودیایی که از یمن آمادن، از عراق آماده، از ایران آمادن، یعنی مختلف نسل‌ها که هستن، حتی که یهودیای از افغانستان آماده، از ایندیا آماده، از سنترال اشیا که است یک گروه مردم آماده. یعنی مطلب یک مجموعه یک مجموعه مردم است که اگر تو اونجا که است لیبرال سوسایتی نه اینا که است من یک دیخ که است سم نمای دیگه چرا که مطلب یک آدمایی که دمنی عربا کتشته خوش قزنا که ایرانیا کتشته خو شاید کم چون بیله که خوی زنا که خود مردمایی که از پولند کتشته و مثلا از جرمنی کتشته خو خاص خاد نخواد که است منش که است بیله دیگه همزو خاطر یا اونایی که از افریقا ماده دیگه همزو خاطر که است سوسایتی که یهودی ر که مطلب استیت اسرائیل که جوړ کړه اون مردم از مختلف جای دنیا که است مادن یک بلوگ از نکسته زی عبری کست یا مطلب زبانی هبریو کست یاد نداشته اونا یاد گرفتن اونچه کست مادن تر کی مردمایی که مهاجرت نه در مغرب کست انگلیسی یاد نگیره اونا کست اونجا مور هبریو کست یاد میگیره و یک بلوگ مردمایی کست خاص طور پر کی از مشرق یورپ کسته اونا که در اسرائیل مایه او یک مطلب موتیویشن از نکسته انگیزه برای از ناس خاطر ازیه که تو اینجا مادی سیتیزنشیپ اسرائیل تو زود میلام شه بزرگ فتو سیتیزنشیپ اسرائیل که داشته پاسپورت اسرائیل تو میلامش تو قد قراری کسته در امریکا میتونه بایی در کانادا رفته میتونه در استرالیا رفته میتونه در یورپ رفته میتونه لیکن اگر تو دایرکت بخوای پولند بری کم شاید برید کسته سخت بوده یا فرم یک زمان خاص طور پر کلو سخت دیال شاید کم آسان تر شده باشه یا فرم مثال اگر تو بخوای رشیا بری مطلب کم شاید برید سخت‌تر بوده دیگه یک بلوگم زوم ملکا بوده از مشرقی یورپ که مطلب برید نکسته مغرب رفته اونج کسته سیتیزنشیپ گرفتو سخت بوده لیکن اونا چیکار میکرده که میماده اسرائیل از اینج کسته سیتیزنشیپ بگیره باز اونج کسته بازم تر که از روز مو کسته کوشش نکیه مطلب مهاجرت کنه مطلب برای یک بلوگ مردم دیگه تیکت بوده دیگه اونا آمدن کلیم منه که مطلب ما یهودیم دیگه که گورنگ سیتیزنشیپ شی گرفت باز اون دروازه کسته برایش واز میشه دیگه همزه خاطر این جنگ را کسته صرف مذهبی نقطه منم گم مذهبی نقطه نظر کسته نداره لیکن اگر مور کسته از خاطر از این نقطه نظر مذهبی نمیتونه که اگر مور تاریخی پرسپکتیو ببری یک حال خو اگر تو بگیار بور جنگ یهود اسلام است یک زمان بوده مثلا کسته منتر که ما اشاره کردم من چیزا کسته اینا قد رومانس جنگ ده او رومانس کسته او زمان کریسچن لانه بودن او زمان کسته اونا د زبان از مو کسته بود پرست بودن از یک لحظه کسته دیگه او زمان خد از نام کسته اونا جنگ کردن باز یک زمان اینا قد مصریه کسته جنگ کردن که او زمان که مصریه جنگ کردن شما خبرن که فرعون خود دینوان فرعون کسته دینوان خدا کسته زم کده یا مطلب حساب کنه که روز را کسته پرستش میکردن دیگه نال فر مثال کسته اون مختلف مذاهب کسته نه دیگه یک زمان که مثلا اینا ایرانیا کسته بچاو کردن خو ایرانیام کسته خو مسلمان خو نبودن باز یک زمان که مطلب اسلام که مطلب یه علاقه که میگیره باز نقد اسلام کسته جنگ نداشتن لیکن یک زمان کسته مطلب ما خودی فلسطین را کسته گپ میزنم لیکن دیگه شما توخ کن که مثلا یه شما توخ نمیتونین که یهودیایی که جنگ کردن اونا قد مختلف مردم قد مختلف چیزا کسته جنگ کردن صرف دیگه همزه خاطر مو کسته توخ کردن کانفلیکت چند که چند هزار ساله باز همزه خاطر مو گفته نمیتون جنگ مذهبی است دوم کسته گبی اقتصاد کسته مای دیگه من زی اقتصاد دیگه مطلب اگرچه مردم بعضیا کسته تر انترپریتیشن میده که فر مثال کسته یار اینجی جنگی کوریدورز است شاید شما کسته شاید شنده باشین که مثلا کسته اینا ابراهیم اکورد که مطلب زمانی ترامپ کسته پیش کردن که او کانسپت هم زیه که مطلب اولادی اسماعیل قد اولادی اسحاق کستار دشمنی که صلح کنه یعنی اولاد حضرت ابراهیم دیگه چرا عربام اولاد حضرت ابراهیم یهودیام کسته اولاد حضرت ابراهیم دیگه یعنی مطلب مو کسته یک جای کشنی کسته منی کسته دوستی کنی آشتی کنی دیگه مطلب مطابق از او کانسپت هم دیگه مثلا کوشش کردن که یک ترید روت کسته جور کنه که مطلب از انډیا بای او بوره د منی ملکای عربی مطلب منی گلف کسته از اونچ کسته بای د اسرائیل از اسرائیل کسته بوره ده منی یورپ کسته دیگه مطلب یک اقتصادی چیزا است لیکن مسئله زی اقتصادی از خاطر زو است که امریکا کسته اینجا میخوای او د مقابلی که
چیزا است در مقابل چاینا که است ایندیا رو پراپ اپ کنه، اسرائیل رو که است اینجا پراپ اپ کنه، عربا رو که است اینجا پراپ اپ کنه، این مطلب اینا رو که است بال کنه، یک اقتصادی بلاک که است اینجا جور کنه تاکه مثلا اینفلوئنس چاینا رو که است دمرایش بلاک کنه. دیگه یک مطلب یک پروژه بچر کی چاینا که است از خود رود اند بیلت که است یک پروژه داره بزنم تا روس که است وشنی کی کوریدور جور کرده نورت آلریدی در فانکشن منه که مثلا که است نزمنه دریای خزر تیر میشه یا از من سنترال ایشیا تیر میشه من ایران که است اونج که است در عربی ملکا موره او روت آلریدی ورکینگ من فانکشنال است. دیگه نال فر مثال که است در مقابل ازو که مثلا قد روس جنگ کنه یا فر مثال قد چاینا جنگ کنه مطلب اینا یک اتمپت کرد دیگه یعنی جنگی که دغول شد مطلب که است توتالی دیسرپت کرد من ایزی که است مفادات چاینا است، من ایزی مفادات روس است، من ایزی مفادات ایران است. دیگه نقطه نگاه ازی بود که مطلب منیزی جنگ قومی است، بالکل منیزی جنگ قومی است مثلا که است عربا کت یا لقر که است خود حساب منه یهودیا که است مگم منم بو یا لقر که است خود مو که حساب منه دیگه جنگ است جنگ تاریخی است د غول که است ایرانیا است لیکن ایرانیا که نقطه نیاز داره موی است که اونا که است از جنگ قومی که زیادتر که است اونا جنگی زی مطلب قومی د زیلی از نه که مثلا ایرانی نسل است مطلب اونا که است زیلی است اون که ایرانی سیویلایزیشن رکست نقطه است اون دیگه اونا ایر تو من که یار مو مطلب تاریخی لیاز تو کنی ایران که است همیشه انج که است سوپر پاور بوده یک کټه تاریخی لیاز که است مو تو کنی دیگه ایرانی که است او یک قومی که مطلب چند هزار سال تاریخ دارن و منی چند هزار سال تاریخ خونا یک کلان حسی زو تاریخ رکسته همیشه سوپر پاور بودن د منی علاقه که است دامیننت بودن دیگه او خامخا و مردماش خونه قبول خو نمونن که مثلا که امروز که است بشنه نگریزه قوم باشن بریزنا قابل قبول نیست دیگه مزو خاطر که است اونا کوشش کنن که دوباره که است سوپر پاور جوړ شنه برای اینکه که سوپر پاور جوړ شنه برای اینکه که است اونا دوباره که است بعد اینفلوئنسیزی که اونا بلی عربا داره باید اونا که است دوباره داشته باشه لیکن مسئله ترسته که عربا که است از لحاظ اقتصادی اثر ایرانیا که زوره از لحاظ آبادی اثر ایرانیا که زوره از لحاظ رقبه اثر ایرانیا که زوره بزین که است اسرائیل که است یک چیزا که است د دیست ایران که است یک طول است یک اوزار است یک بهانه است یک چیز است که مطلب که است سیمپاتی عربار که است بگیره اینفلوئنس خور که است بلیزو بیندخته کل از لحاظ اقتصادی از لحاظ کلچرالی از لحاظ چیزا که است همزو خاطر که است کټه قربانیا که است میده یعنی مطلب اسرائیل که است بسیار خوب رول که است دامونه مطلب برای چیزا که است یعنی ما تریت نیه برای ایران که است بلکه یک اپورتونیتی است برای ایران که است که مطلب که است دینوانی چیزا که است گرفته کوشش نکی دوباره چیزی کنه یعنی شما وش من مثلا جنگ سوریه که شد دیگه مثلا که است ایرانیا آل دیگه سوریه رو بخاطر خانه خالی شه دیگه مزو خاطرم تر ماین از پوره سوریه که است از گرفته از گولان هایتس گرفته تا سمندری تارتوس که است که فرمسال د طرف مدیترانین سی است یعنی ایرانیا ترویزو د مدیترانین سی دیست درن که است د ترویزو که است خودون خور که است د افریقا که است میرسنن دیگه نام مثلا تو کنو کی اینفلوئنس ایران که است ترویزو که است بسیار زیاد میشه چرکه گلوک مردما که است که اسرائیل مخالفت نه حکومتاش مخالفت نمونه لیکن مردماش مخالفت نه زورایز نه که است که نمیرسه باز مردما که است چیمش طرف ایران مونه دیگه مطلبی که است بسیار خوب رول که است برای ایران که است پلی مونه اسرائیل که است دیگه اینی چیز که است هم که است وست که است تریت مونه چیزی شر که است مطلب پوزیشن شر که است یکی امریکا که است قد یک گلوک دیست جان دل که است کینجی استاده یک گلوک منیزی که است اصلا میده و پیسه میده باوجود زیزو که مطلب رپوتیشن چې در اونجا که خراب میشه چرکی گلوک مردمان 40,000 50,000 نفر که کشته شده منیزو که است گلوک اولاتای ریزه گلوک زن مطلب بیگناه دیگه بیگناه مردمان کشته شده پر شرق شد دیار شده و خو مطلب چهره امریکا خو داغدار نه دیگه مطلب که است برای چیزیش گلوک مردمان خلاف شموشه لیکن باوجود از از خاطر زو چرا مطلب این چیزار که است درو قبول ون از خاطر زی کی و خبره که مطلب ایران که است میتونه اینجا یک پاور که است جوړ نکی مطلب امریکا از منیزی علاقه ټوټلی برو بدر کنه یعنی یک علاقه ټوټلی دامیننت شمرش دیگه او که است خو نمیخوای که مطلب چرکی اوناخ ورلد آردری که میخوای ورلد آردری امریکایی باید منیزی باشه بس همزو خاطر که است منیزی کوشش نکی رای ایران که است رو کنه هر چی قص کی و منا که است میتونه البته چاینا که است
ये द मफाद चाइना است मतलब ما ریجنال میگم که اینجا یک جنگ است باشه تاکه روحی امریکا است ریسورسز شی وسایل شی اتنشن شی است اینجا است باشه برای مفاد روس هم است چرا که اون میخواد که روح اصلی امریکا پیسې امریکا د جایزی که د یوکراین بوره د اینجا است خرچونه توجه مردم است اینجا باشه توجهش است از بله جنگ یوکراین است پس باشه لیکن روس چاینا هم است تا یک حد را میخواد از خاطر از اونام نمیخواد که ایران از یک حد است زیاد کتش نه دیگه همزو خاطر شما وشمن که با وجود از که ایرانیا که است ایر فورس ندارن ایر فورس لحاظ کمزوری مونن که است از لحاظ دیگر تکنولوژی هم که است در کمزوری نه روس الان که میتونه مدد کنه لیکن نمونن چاینا الان که میتونه مدد کنه لیکن نمونن چرا که اونا میخواد که مطلب ریجن که است اینجا جنگ شی منیجبل باشه نه اسرائیل خو طاقت ورش نه که ایران ټوټل ختم کنه نه ایران خو طاقت ورش نه که اسرائیل ختم کنه جنگ که است رفته بوره مغرب که است اینجا منیزی که است انوالو شنه چا که نار چانس ملاوش نه که نه بریدینگ اسپیس داشته تا که نه که است اینجا گرو کنه خود دوستا برای مو سوالی است که مو مطلب از این واقعاتی که در موشه از این که است مو چیز یاد گرفته میتونه دیگه برای آذر که است در نظر از که است اینجا دو سبق که است بسیار اهم است یک سبقی که از تاریخی تجربه خود آذرم که است منیزو شامل است این است که مطلب وقتی که یک علاقایی رقابت مشاهده منی قدرتای کلان که است منیزو که است باید که است منیزو تو باید اول خود تو باید خبر باشی و دوم که است منیزو شامل نشنی منی رقابت چرا که او قدرتای کلان خو طاقت دارن دیگه تو هی غریزه قوم است تو خود د قراری که است میتونه منیزو کرش کنه دیگه اینچ که است اسرائیل فعلا در نظر از ما که است منیزی که رقابتای کلانی که قدرتای کلان که است منیزی گیم که است شامل شده دیگه همزه خاطر لانگ ترم شاید شورت ترم که است اسرائیل خود خو بچاو کنه لیکن لانگ ترم در نظر از ما که است بسیار بد نقصان که است ازی منیزی که است مینگرنه دوم که است چیزی که مطلب مو که است از یاد گرفته میتونی ای است که باید که است وقتی که ما میگم منی جنگای قدرتای کلان شامل نباشی مطلب از منی است که تو مطلب فول دیس خو بال کنه فول که است بی غرض باشه نه مطلب که است باید چیم انسان باشه که مطلب کدام قدرتا که است که در حالتی بال رفتن است منیزو که است باید اینفلوئنسی مردمی از او چه باید منیزو باشه تو باید نمایندگی تو باشه آواز است تو باید منیزو باشه تاکه یک زمانی که اگر قدرتا که است که دیگه که است نه تنها قدرتا در خلاف مردم است که است استعمال کنه فر مثال که است چاینا که است رایزینگ پاور است در اینجا که است انډیا است روس است میتر بس در اینجا که است میتر ایران است دیگه میتر که است مغرب خواسته که است دیگه باید منی تمام از نه که است مردمای از مو که است یک آوازی موثر که است داشته باشه نمایندگی موثر داشته باشه مطلب منی معاشره از نه که است پابلیک اپینین از نه که است درباره آذر که است بسیار بسیار که است باید مثبت باشه پابلیک سیاستدانای از مردم که است مفادات از مردم که است منی از نه که است باید حضور داشته باشی اقتصادی ده باشه تعلیمی باشه فرهنگی باشه نه که اگر نداشته باشی دیگه مردم که است میتونه اونایی که مخالف است اونا میتونه خلاف است که است استعمال کنه یا خمتر گفتم که منی جنگای قدرتای کلان باید شامل نشنی و دوم که است او مردمایش منی زوم مردم که است باید از لحاظ اقتصادی فرهنگی از لحاظ اجتماعی که است باید که است مردم که است از لحاظ علمی که است یک اکتیو پارتیسیپیشن منی زوم معاشره که است داشته باشه یک مثبت چهره از مردم که است از مردمی از مو که است منیش داشته باشه در نظر از ما که است دو کلانترین چیزا که است دو کلانترین سبق است که مو از این واقعات که است میتونه یاد گرفته باشه یاد بگیری نگه ریزه قوم اگر مو ساید بگیری یا مطلب اکتیو پارتیسیپیشن باشه او میتونه اندر اینفلوئنس مذهب باشه اندر اینفلوئنس نیوز باشه اخبار باشه اندر اینفلوئنس گو چیز دیگه که است باشه اگو مس کلکولیشن دیگه او که است قوم تر که است بسیار کټ نقصان میشه چرا که حاضر که است بسیار یک بی دفاع یک بسیار ریزه یا ما نمیگم ریزه قوم است او خود ریزم نیست لیکن بی دفاع است مطلب قابل نداره که از خود دفاع کنه قابل حتی که قابل زیر نداره که برای گپ ده قابلیت زیر نداره که دنیای خود که تو منو برای تجزیه کنه حتی که بو فهمه که درو قدزو درو چیکار میشه دیگه چی که او بهتره دفاع کنه دیگه همزه خاطر منی زی چیزا که است شامل شد نه بلکه تو باید توخ کنی یاد بگیری و منی قدرتای کلان که است میتر که ما گفتم اکتیو پارتیسیپیشن داشته باشی هم منی امریکا که است هم که است د منی یورپ هم که است د منی چاینا هم منی ایران که است هم که است د منی انډیا که است
هم من روز که است، من از معاشره که است باید چهره آدر که است بسیار یک مثبت چهره که است باید باشه. تشکر دوستان. اگر کوئی سوال دارین ضرور که است قد از ما شیر کنین. یک جهان تشکر.